از یک بحث دامنه داری گوشه ایشو با هم داریم گفتگو میکنیم. دو حزبی که زمان پیغمبر اکرم با هم درگیر بودن، بعد از شهادت پیغمبر یکی حاکم شد و یکی به محاق رفت. کم کم دو اسلام نضج گرفت، دو اسلام ساخته شد، به گونه‌ای که اگر یکی اسلام باشه دیگری اسلام نیست. اینقدر با هم تفاوت پیدا کردن. تأکید داشتیم که اون چیزی که در کربلا رخ داد که قبرش سید الشهدا فرمود علل اسلام السلام، صدیقه طاهره فرمود سمل جلباب و دین نابود شد که کسی متوجه نمی شد. می گفتن دین هست، نماز هست، جماعت، زکات میدن. گرچه بعضی از اهل ظرافت میفهمیدن که حتی نماز هم نیست، اما اکثریت گفتن همه چیز سر جاشه. و اتفاقا آخوندهای اون جریان بیشتر از بقیه میگفتن همه چیز سر جاشه، همه چیز درسته. تا روز عاشورا معلوم شد که اتفاقی که مقابل حضرت افتاد ربطی واقعا به اسلام نداشت. اون همه وحشیگری و وقاحت و بیادبی و هتک حرمت. منتها این وحشیگری ها و هتک حرمت ها هم سابقه داشت، هم لاحقه، هم قبل از کربلا بود، هم بعد از کربلا بود. کربلا این بود که این رفتار بیادبانه، این وحشیگری با پسر پیغمبر رخ داد. از این جهت اعظم مصائبه. یعنی قبلا هم تکرار شده بود، مکرر، بعدش هم تکرار شد دو دین، دو اسلام. که دیشب به اینجا رسوندیم این گوشه از بحث رو که یه طرف میگه تا میتونی بزن و بکش، مهم نیست طرف گناهکار بیگناهه، بزن بکش، خراب کن، بسوزون. یه طرف میگه لا تقاتل الا من قاتلک، امیرالمومنین فرمود که فقط به اونایی که باهات میجنگن بجنگ، بقیه که فرار کردن رها کن، توبه کردن بپذیر. حق دست دادن به اموال مردم نداری، آب چاه شهرها و روستاهای مجاور که داری رد میشی حق نداری برداری. خیلی چارچوب داره، فتوت داره. که عرض کردیم اینجا غیر از این که ما داریم یه تحلیل تاریخ میکنیم که الان میخوایم اون ادامه بدیم، خیلی مهمه که ما رفتارمون چگونه است. دعوا با کسی میکنیم چجوری رفتار میکنیم، با کسی دشمنی میکنیم چه میزان دشمنی میکنیم، به شیوه معاویه است یا شیوه امیرالمومنین. امروزه فرصت خوبیه برای اینکه آزادی خواهان عالم بفهمن که مکتب اهل بیت چی میگه و طرفداران معاویه چی میگن. خیلی فرصت خوبی اتفاق. کسی از همسرش انتقام بکشه، این مسیر کیه؟ مسیر امیرالمومنین یا معاویه است؟ کسی با پدر و مادرش تنش داشته باشه، این مسیر پیغمبر و امیرالمومنین یا مسیر معاویه است؟ مسیر معاویه است که اسم مادرشون رو روشون نمیشد جایی ذکر کنن. این طرف کسی که محبت اهل بیت داره باید خاک باشه نسبت به پدر و مادر. بعد رسوندیم بحثو به اینجا که خب فقط وحشیگری نبود، یه پرده دیگری هم داره این ماجرا. این خیلی مهمه که ما یه لحظه از این بحث بیام بیرون، 2 دقیقه. هر کسی که در دینداری به متخصص رجوع نکنه بگه من تقلید نمی کنم، لاجرم از تلگرام و چیز دیگه داره تقلید میکنه. چون اگه کسی متخصص نیست آخر سر یه نظری میده. اون نظر کیه؟ خدا میدونه. هر جای چیزی ارزشمنده قلابی هست. طلا قلابی داره، جواهر قلابی داره، دین قلابی داره، پیغمبر قلابی داره، امام زمان قلابی داره، چون ارزش داره. پیاز قلابی نداره، کاشانی قلابی نداره. ولی طلا، جواهر یا امور معنوی، نبی و متنبی داریم. امام زمان یا عالمه امام زمان الان تو زندان داریم. امام زمان داریم عربی بلد نیست حرف بزنه،
میگه مدعی امام زمانه ولی آذری حرف میزنه. هر چیزی که اصالت داره قلابی داره و دینو اگر از اصلش کسی نگیره، یک کسانی دین براش درست میکنن که این بیدینی رو دین تلقی کنه. حالا امشب بحث رو میخوام بیارم این نقطه. فقط این نبود که بصر وحشی بود، کار به یه جایی رسید که وحشی ها رو تبدیل کردن به آخوندهای منبرها. اونا منبرم اونا میرفتن. حالا اینجا رو ببینید. یه شخصی داریم امیرالمومنین صلوات الله علیه بعد از نمازهاش چند نفر رو لعن میکرد، معاویه رو، امراس و یکی ضحاک ابن قیس و ضحاک ابن قیس. خوب دقت کنین، احتمالاً اینایی که میخوام بگم رو نشنیده باشید. ضحاک ابن قیس کیه؟ مثلا فرض بفرمایید این همون دستورالعمل و پروتکلی که معاویه برای بوس فرستاد برای اینم فرستاد. یه رونده. اگر فرصت بود که من دقیق تر این روند رو پی بگیرم، عقب‌تر میرفتم، کار به جاهای باریک‌تر هم میرسید. ولی حالا من از همون معاویهش برای شما عرض میکنم. معاویه به ضحاک گفتش که سر حتی تمر به ناحیت الکوفه، میری محله های اطراف کوفه که محل حکومت امیرالمومنین، ترتفع عنها مستطعت، زیر و رو کن، یه کاری کن درن برن، پشت سرشون رو دیگه نگاه نکنه. فمن وجدته من الاعراب فی طاعت علی فاغر علی، اگر رفتی اونجا از روستایای اطراف کوفه دیدی کسی هست که علیه امیرالمومنین اقدامی نکرده، نه حالا حزب الله یه دو آتیشه تو لشکر حضرت، اقدامی نکرده، اعلام جدایی از امیرالمومنین نکرده، هر چی دارن ببر، غارت کن، زن و بچه ها رو بکش، نه گناهکارانو، همینجوری از دم، اسلحه دیدی، مرکب دیدی، هر چی. و اذا اصبحت فی بلدتن فامس فی اخرى، وجب به وجب شخم بزن، از این روستا به اون روستا، جای جا نمونه. دیروزم عرض کردم یه وقت میگن آقا یه نفر گفته من میخوام بچهای تجریشو بزنم، یکیو زده. خب مثلا 200,000 نفر مثلا فرض کن یه منطقه جمعیت داره، یه نفر میشه یکی از 200,000 تا. اما اگر بگه ما من رجلن، مردی نیست الا این که من میزنم، این تک تک احساس خطر کنن، این اصلا اومده منو بزنه، اومده که منو بزنه، این فرق میکنه. یعنی خوف عمومی ایجاد کن، قدم به قدم، وجب به وجب. بعدم خلاصه برادرزاده ابن مسعود که از طرف امیرالمومنین اومده بود، اونجا مسئول حکومت بود، والی بود، اونم کشت. بعد عبارت اینجوریه، دستور معاویه صادر شد، نتیجه شو تبری میگه که فسار فاخذ اموال الناس، انگار که چنگیز حمله کرده باشه. من عمد دارم دوباره تکرار کنم که بگم این بصر رو دیدید، ضحاکم عین همون، کربلم عین همون، مسیر ایناست، دین اینا اینطوریه. داعش یهو نشده، داعش یک رونده، مثلا شیوه است. حالا جلوتر میگم بهش افتخار میکنن، تفکره. اموال مردم رو غارت کرد. قتل من لقی من الاعراب، هر کیو دید کشت، نه هر کسی رو میشناخت این طرفدار نیست. گفت میری قدم به قدم، این چنگیز دیگه. این شما قصه چنگیز چی شنیدید؟ همونجوری تا به عنوان نمونه. این آدم ضحاک ابن قیس سال 40 امیرالمومنین شهید شد. امیرالمومنین که شهید شد و حکومت بعدن دست معاویه افتاد، مغیره اومد، زیاد ابن ابی اومد، اینا که رفتن سال 50 خورده‌ای قبل از کربلا، معاویه این ضحاک ابن قیس رو حاکم کوفه کرد. وارد کوفه شد، اول رفت سر قبر زیاد ابن ابی، بابای عبدالله زیاد. اول از این هنرمند، خلاصه از این خادم اسلام تجلیل کرد، بعد رفت رو منبر کوفه. سخنرانیشو نگاه کنی، بلازوری از مورخان قرن سومه، او اینجوری میگه
میگه که رفت رو منبر نشست، حالا نگاه این چی حرف میزن. گفتش که به خدایی که شریک نداره، این کلن هم دینی حرف میزنن، آیه میخونن. حالا دیشب دیدید آیه خوند که شما با علی بیعت کردید، اون آیه‌ای که فکفرت به انعم الله، کفران نعمت کردن، خدا هم اینا رو دوچار خوف کرد که من شدم، که معاویه به بوس گفتش تو نبودی، خدا کرد، خدا خواست. همه ادبیات کاملا دینیه، مستند به دینه چون دینه یعنی تدینه. حالا کار ندارم قلابیه یا نه. گفتش که به اون خدایی که شریک نداره اگر بخواید مطیع محض نباشید لاجردن فیکم سیف زیاد بن ابی سفیان، همون شمشیر زیاد بن ابی سفیان که تا 80,000 نفر رو قیله که تا 80,000 نفر کشت، تا 80,000 نفر. گفت اون شمشیر رو بین شما خلاصه از غلاف بیرون میارم، پوستتون رو میکنم. بعد الان اینجا رو نگاه کنیم، من کیم؟ والله انی لصاحبکم الذی اغرت علی بلادکم، افتخار، من همون کسی ام که تو روز غارت پدرتون رو در آوردم. یعنی طرف آدم میکشه میبرنش دادگاه، یا جنون آنی بود. نه جنون آنی نبود، این یه تفکره، این وحشیگری یک تفکره. من همونم که روز غارت پدرتون رو در آوردم، افتخارم که من همونم. عبارتشو ببینید، من همونم که لقد ذعرت المخبئات فی خدورهن، من همون کسی هم که زنها تو خونه اسمش بیاد میترسن. به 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 این اسلام. من همونیم که زنها تو خونه اسمش بیاد میترسن. من همونم که ان المرحله ترهب صبیانها بی اذا بکوا، بچه گریه کنه تو خونه میگن ضحاکو میگیم بیادا، انگار چنگیزه دقیقاً. ولی به عنوان چی؟ به عنوان والی کوفه از طرف امیرالمؤمنین. میبینید یه تدینیه برای خودش ولی چنگیزه، والی چنگیزه، منتها با مقدساتش رو عرض میکنه. گفت اسم من بیاد کافیه جایی، ما تسکتم الا باسمی، اسم من بیاد همه خفه میشن از ترس. من همونم. حالا شما نگاه کنید، امیرالمومنین صلوات الله علیه تو کوفه صحبت میکرد، هر کی راه میرسید اگه از چیزی گله داشت حرف میزن. میگه یه روزی رفتن پیش معاویه، ازش چیزی خواستم، مسخرم کرد. خانومه گفتش که صلی الاله علی قبر تضمنه، درود خدا بر اون قبری که عدالت رو در بر گرفت. معاویه گفت چی شد؟ کیو گفتی؟ معلومه یعنی من ندارم عدالت. گفت اولش کن چیزی گفتم. گفت نه واسه بگی. خلاصه اون ماجرا رو گفت که امیرالمومنین داشت نماز میخوند، وضو گرفته بود، رو قبله وایساده بود، اذان و اقامه گفت. اذان و اقامه مخصوصا متصل به نماز، حال نمازش اومد الله اکبر بگی، گفتم از ظلیمه یا از ظلامه. حضرت دستای مبارکشو آورد پایین، برگشت فرمود چیه؟ گفتم آقا این کارگزارت فلان جا اینجوری میکنه. میگه اشکای امیرالمومنین اومد. بگو خدای تو میدونی من چقدر اینها رو توصیه کردم، اینا نباید به مردم ظلم کنن. حالا لابد قرآن هم یه جوری بود که حضرت به تصمیم رسید، هنوز نماز نخونده، یه چیزی برداشت، برگه عزل طرف بود نوشت، بعد نداد تو اتوماسیون بزنن، خواست داد به این خانومه که بگه اگه بیای از ظلم کسی شکوه کنی اینجا تحویلت میگیرن. خواست مردم اون منطقه این خانوم رو تحویل بگیرن، میگن دمت گرم رفتی از ظلم نترسیدی شکایت کردی. گفت خودت برو حکم عزلشو بده، بگو بیاد اینجا حساب پس بده. معاویه بهش گفت دیدی اینجوری ضایع شد. گفت خب چی بود مشکلت؟ گفت این شطورامون هم چی شده فلان شده. گفتش که شطوراشو بدید. گفت نه اینجوری که نیست که، به 100 نفر ظلم شده. گفت تو بقیه چی کار داری؟ منطقه اینا اینجوریه، سیبیل یکی رو چرب میکنن.
گفت نه اینطوری نیست، 100 نفریم. به یکی دیگه وقتی گفتش که چی میخوای؟ گفت 500 تا شتر سرخمو، انگار بگه 500 تا مازراتی. گفت اگه علی بود مگه میداد؟ نمیداد. گفت معلومه علی یه مو هم اضافی به کسی نمیداد. گفت پس چی میخوای؟ گفت خب کسی بیاد به دربار تو باید شتر بگیره دیگه، اینجا که علم پیدا نمیشه که ببین تو شتر بگیره. اونجا بود که گفت علی ابن ابی طالب شما رو گستاخ کرده. اینجا با چنگیز کسی جرأت داره حرف بزنه، نفس‌ها تو سینه حبس میشه. گاهی ما تو کارگر داریم شبیه اینا عمل میکنیم، نفس‌ها تو سینه حبس میشه. مسئول میشناسم من که سر به زیر بود تا یه جایی بهش پست دادن، یهو دیدیم فرعون اومده سر کار. همه چیش به امیرالمومنین میخوره جز رفتارش که به معاویه میخوره. یعنی دک و پوز عالی. یه جوری خفتشو بسته که نفسش در نمیاد، ولی مدل معاویه است. تلفن زیر دستاش هم جواب نمیده، یا گاهی کار ضروری دارن 3 روز منتظر این آقا تصمیم میگیره تلفن رو جواب بده یا نه. آقا تو کی بودی؟ چی بودی؟ چی هستی؟ همیشه در طول تاریخ همینطوری بوده. هر کسی به هر جایی میرسه، به قدرتی برسه، خیال میکنه من یکی استثناء موندگارم. این طرف رو دیدید کی بود اسمش؟ ضحاک ابن قیس. چیزی که عجیبه اینه یه آدم وحشی. تا وقتی با صدامی بود وحشی، یه روز به شما بگن دینتون رو از شمر گرفتید چه حالی میشید؟ دیگه از این خبر بدتر نداریم دیگه. بگن صدام دین شما رو صدام درست کرد. حالا اینجا رو نگاه کن. آقای ذهبی هیچ محب اهل بیت اون معنا نیست. بزرگانی از اهل سنت حتی میگن ناسبیه. یه کتابی داره به اسم سیر و اعلام نبلا، یعنی دانشنامه اندیشوران و نامآوران. نبلا یعنی شریفان. این جلویی ها میبینم برای شما تعریف میکنن. میگه من صغار صحابه، از صحابه یه عدهشون مثلا بزرگتر از پیغمبرن، یه عده سال اول بعثت اسلام آوردن، یه عده بچه بودن 6-8 ساله 10 ساله، اون آخرا به اینا اون آخری ها میگن صغار صحابه، کوچیکا. صغار صحابه نفر اول کیه آقا؟ ضحاک ابن قیسه. اینو اول نوشته. حالا الان میخونم براتون ببینید چه کار کردن. هنرنما وقتی میگن معاویه دین و تغییر داد، ببین یعنی چی. نفر دوم که حسن ابن علی، سنش کم بوده دیگه، پیغمبر از دنیا رفته. اول ضحاک رو نوشته. درست هم همینه، امانت داریشو نشون داده، چون دینو از ضحاک گرفته، دینو از حسن ابن علی نگرفته که. تو دمش هم گرم، خدا خیرش هم بده، از صداقتش. این خوب دقت کن. ضحاک ابن قیس این وحشیه که آدم ها رو میکشت، آخوند بود. دقت کن. حدیث میگفت. شاگرد کی بود؟ معاویه چون خوش جز طلقا بود که نمیتونست از پیغمبر روایت نقل کنه که نبود. درست تو فتح مکه که اسلام ظاهری بردم تو هم مکه بود، نبود ببینه دیگه. نوشته حدث عنه معاویه ابن ابی سفیان. ها شاگردش معاویه ابن ابی، معاویه راجبش چی میگفت؟ وصفه بالعداله. معاویه میگفت خیلی عادله. حالا یه نمونهشو بگم برات. معاویه رو منبر نشست گفت حدثنا ضحاک ابن قیس. ضحاک ابن قیس به من گفت. چی گفت؟ و هو عدل علی نفسه. معاویه میگفت خیلی هم عادل این حضرت ضحاک، حضرت وحشی، حضرت چنگیز. حالا چی گفت؟ برای چی فکر کردی ازش تعریف میکنه؟
گفته که پیغمبر فرمود لا یزال وال من قریش علی الناس، همواره از قریش، یعنی امیه جز قریش، از ما حاکمن به مردم. پیغمبر فرموده ما حکام باشیم. چنگیزشون روایت میکنه، معاویه میگه عجب عادلیه. درست شد؟ کافیه به روایتشو بررسی کنی. خب آقا این صغار صحابه که فایده نداره، بچه است. این آدم رو انقدر بردن بالا، درجه بندی داره احادیث. مثلا حدیث صحیح داریم، ضعیف داریم. تو صحیح بر چه اساسی داریم؟ دیدین مثلا فرض کن شما یه نقره دستته، میگه نقره 925 فلانیه، مهر کرده پشتش، خاتم فلانه در اصفهان، برنده. صحیح برندم داریم، مثلا صحیح علی شرط مسلم، صحیح علی شرط بخاری، اینا دیگه تهشه. دیدن این باید حدیثاش بره بالا دیگه. مسلم میگه که او بدری هم بوده. بدری خانومو نمیگن، یعنی در جنگ بدر شرکت کرده، یعنی از سابقه دارانه که نبوده. درست شو؟ که بگن این روایتی که حضرت معاویه از حضرت ضحاک ابن چنگیز داره روایت میکنه، این مال اصحاب قدیمی پیغمبر. همین فکر کرد میگن کارخانه جعل حدیث. این چه شکلی درست شده؟ همچین اتفاق چه شکلی میفته؟ حالا دقت کن، یه اتفاق عجیب داریم ما. اینو خواستن بدری کنن. در بخاری داریم طرف اومد به سعید ابن جبیر گفت اشهد علیون بدرن، آیا علی در بدر حضور داشته یا نه؟ آیا علی در بدر حضور داشته یا نه یعنی چی؟ مثل این میمونه که شما فرض بفرمایید که بگه آقای شهید سلیمانی سوریه هم رفته یا نرفته. همه بدر اصلا به قول ابن مسعود بدر معجزه علی ابن ابی طالبه. هرچی پهلوان و پرچمدار تو بدر بود امیرالمومنین زده زمین. اینجا نمیگه علی چند نفر را کشت سلام الله علیه، پرچمدار اسلام بود یا نبود. میگه اصلا آیا علی در بدر رفت یا نرفت. اون طرفو چه کار داره میکنه؟ این طرف میگه این ضحاک ابن چنگیز قیس این بدریه. درست شد؟ کم کم ضحاک شد امام صاحبان عقیده. یه نمونه بهتون عرض میکنم معاصر تا شما ببینید که من وقتی عرض میکنم اون غارتگر وحشی تبدیل شد به محدث، معلم، آخوند، بعد شد شد صاحب فکری که امروز به خاطر فکر ضحاک ابن قیس باز ما رو دارن میکشن. به خاطر فکر ضحاک ابن قیس امروز ما رو میکشن. کجا دقت کنیم تا عروس سند بخونم باور نکردنی هستن. برای اینکه پیغمبر رو از رونق بندازن، وقتی پیامبر از دنیا رفت به شدت سعی کردن مردم پیغمبر را فراموش کنن. اسم پیغمبر کسی نگذاره رو بچهش، روایت از پیغمبر نقل نشه تا میشه، سر قبرش کسی نره. دقت کردین؟ حالا یه نمونه عرض میکنم تا قدم به قدم ببرم جلو. یکیش مروانه که این کارو کرده. ابو ایوب انصاری کیه؟ اونی که 600 بار فیلم پیغمبر عقادو که دیدید، چطور پیامبر آمد همینجوری جلو در خونه او وایساد که فقیر بود، از انصار بود. درسته؟ اون کسی که پیغمبر خونه او ساکن شد تا جا برای پیغمبر درست کنن. از شیعیان امیرالمومنین هم هست. صورتش گذاشته رو قبر پیغمبر داشت گریه میکرد. مروان اومد یه چیزی گفت، حذف کردن که چی گفت، نمیدونیم چی گفت. از جواب ابو ایوب میفهمیم چی گفت. ابو ایوب همونجوری سرش رو قبر پیغمبر گذاشته و گریه میکرد. مروان یه چیزی گفت، سرشو بلند کرد گفت این چوب نیست، هذا رسول الله. دقت کردین؟ یعنی اون چی گفت نمیدونیم، نگفتن. قال کلمتن، ابو ایوب گفت این چوب نیست، این پیغمبره.
سال 18 هجری قحطی شد. اصاب الناس قحط فی زمن عمر. اینجا سال 18 هجری. خب معلومه چیکار میکنن؟ بارون نمی اومد. شما الان تو شهرتون بارون نیاد کجا میری؟ شما اینجا اول میدم امضای صالح مثلا، آدم دم دست شروع میکنه دیگه. توی مدینه سال 18 هجری امیرالمومنین بود، امام حسن بود، امام حسین بود علیهم السلام. خلیفه دوم مردم برد در خونه عباس عموی پیغمبر. این در صحیح بخاری گفت اللهم انا نتوسل الیک بعم نبینا. خدای اومدیم به عموی پیغمبرمون متوسل بشیم بارون بباره. کما نتوسل الیک بنبینا. قبلا پیغمبر زنده بود، پیغمبر بود، الان دیگه نیست که. نگفت چوب ولی نیست که. درست شد. اومدیم. حالا عموی پیغمبر عباس چه سابقه دینی داشت؟ چه معنویتی داشت؟ چی داشت که اون سه نداشتن؟ تو این شرایط آدرس دادن دیگه. این یه مسئله شد، با اینکه شیعه و سنی اختلافاتشون زیاد، ولی تو این مسئله تقریبا اختلاف نداشتن که آقا برن سر قبر پیغمبر توسل کنن. توجه فرمودین؟ امروز هم اهل سنت بالا 1 میلیارد نفرشون برسن مدینه بتونن خودشون رو قبر پیغمبر میندازن. این جزء مسائل اختلافی جدی بین شیعه و سنی نیست. یه جریان خاص این کار رو میکرد که حالا عرض میکنم چی شد. اون ضحاک ابن قیس یادتون نره بحث رو ربط بدم. جلوی ارتباط گرفتن مردم با قبر پیغمبر قطع شد. خب بعدش کجا بریم؟ در خونه امیرالمومنین هم قطع شد. آدرس دیگری دادن که تو کربلا امام حسین فهمید بابا من تنها پسر پیغمبرم که زنده هستم، من سید شباب اهل الجنه هستم. اگر فکر میکنید راست نمیگم از انس بپرسید. یعنی امام حسین قد یه راستگو قبول نداشتن. ضحاک ابن قیس عادل امام حسین تو کربلا فرمود اگه منو قبول ندارید برید از انس ابن مالک بپرسید آیا پیغمبر راجع به من سید شباب اهل الجنه فرموده یا نفرموده. مسخره کردن. یعنی قد این که یه حدیث نقل کنه نیست. چنگیزشون محدث عدل سید الشهدا حذف کردن اهل بیت از جامعه. درست شد. خیلی از قتل هایی که بعداً انجام شده در تاریخ ما مخصوصاً 200 سال اخیر توسط وهابیت، حکمی که زدن شرک. این گردنایی که تو عربستان میزنن خیلی ها شرکه. به جرم شرک ارتداد گردن میزنن. چیکار کرده طرف؟ خیلی هاشو اگر برید ببینید نوشتن قبر پرستی. منظورش از قبر پرستی سر قبر پیغمبر. یا رسول الله. این مال اونجاست. درست شد. حالا اینا رو گفتی برای چی؟ برای اینکه بگم اثر چنگیز معاویه هنوز پاورجاست. نگاه کنید. موسوعتو العلامه الامام مجدد العصر محمد ناصر الدین البانی 2010 در عربستان چاپ شد. بحثش اینه که آیا میشه رفت سر قبر پیغمبر توسل کرد یا نه. میگه نمیشود. چرا؟ یکیش هذا هو السبب الذی جعل عمر یتوسل بالعباس. یکی به خلیفه استناد میکنه. حالا ما میگیم بالاخره خلیفه شونه. بعدیش جالبه. میگه سلف این کار را نمی کردن. سلف که میگن یعنی چی؟ این شاگردان پیغمبر. منظورتون کی از شاگردان؟ انما استسقوا بالاحیا. اینا میرفتن سراغ زنده ها، سراغ مرده ها که چوب میپندارن نمیرفتن. مثل کی؟ کما فعل الضحاک ابن قیس رضی الله عنه. استناد بخاری عصر آقای البانی برای توسل حضرت چنگیزه ضحاک. شما هر کتاب تاریخی بر نگاه کنی غارتگری ضحاک هست. غارتگر وحشی تبدیل شده به استاد عقیده. این چه اسلامی ازش در میاد؟
یعنی یه وقتی جلاد و شهید و اینا رو قاطی پاتی کردن که اصلا کسی به ذهنش خطور نمی‌کرد این کار رو میشه کرد. یه وقتی میگن پول میدادن ابو هریره خالی ببنده مثلا. نه آقا، فرمانده ارشد سپاهش و این ضحاک ابن قیس کیه؟ فرمانده کل رجاله پیاده نظام معاویه در صفینه. بعد از حاکمیت کوفه ورش داشت، گفت نمیتونم دیگه من اداره کنم، پیر شده بود. گفت بیا همین وزیر خلاصه تشریفات و مدیر شرطه شام باش. توفیق غسل و کفن و دفن معاویه هم به ایشون رسید. اون وصیتی هم که شنیدید معاویه به یزید گفتش که با امام حسین چیکار کن، با اون چیکار کن، ایشون گفته، اداره کرد تا یزید بتونه به حکومت برسه. وقتی یزید مرد و معاویه ابن یزید پسرش هم معاویه دوم مرد، دید که دیگه اینجا درآمد خوب نیست، با عبدالله ابن زبیر بیعت کرد، با مروان جنگید، کشته شد، سرش آوردن پیش مروان. منم یادش گرامی و راهش پر ره رو است، باد نیست، هست. خیلی مهمه. یعنی مسئله ببینید اینه که او هم میگه قال رسول الله. بین ما هم زیادن آدمایی که امروز راحت قال رسول الله میگن. این عملیات یه خطیش اینه، کار به یه جایی رسید که چنگیزها شدن راستگویان، یعنی سرداران معاویه در صفین شدن راستگویان. فردا رو کتاب نشونتون میده. سربازای امیرالمومنین در صفین شدن دروغگویان. میارم نشون میدن. من امامم صدامه ولی مخلص و محب همه خانواده شهدا هم هستم. یا بلاهت یا تمسخر. جهان اسلام حتی غیر شیعه همه اینجوری فکر نمی کنن، ولی جمعی متاسفانه اینجوری فکر میکنن. این هم یه چیزیه دیگه. بالاخره چی میشه که یه نفر امامش میشه ضحاک ابن قیس رضی الله عنه، رئیس اراذل و اوباش وحشی، این که درس خوند که آخوند شد اصلا. یه عبارتی مرحوم نیر داره، بعضی حرفا اصلا آدم نمیتونه بگه. من با اینجا بذاری روزمو شروع کنم که به این ضحاک ابن قیس بخوره که امیرالمومنین رئیس اراذل و اوباشن. اینا باربری آقا خونتون رو دارید جابجا میکنید، کارتون میخوان ببرن تو، بعضیاش مثلا چیز خطرناکی نی، پارچه است، هم لباس پرتم کنن طوری نی، رو بعضیش میرسن شکستنی. درسته؟ دقت کن. یکی دیگه عتیقه است اصلا. دیگه حالا اگر یه نفر اهل تمیز نباشه، اهل تشخیص نباشه که اون کارتونش عتیقه و با شکستنی با لباس یه جور رفتار کن. توجه کردین؟ وقتی داشتن رو شتر می بردن در یه سفری، شتربان سرعت رو زیاد کرد، پیغمبر فرمود رفقا بالقواریر، اینا شکستنی، اینا دخترای ما، سرعت شتر رو چی زیاد میکنی؟ رفقا بالقواریر فرمود. مرحوم نیر میگه از عراق تا شام منو قوم بی تمیز بردن. یعنی بین مرد جنگی با دختر 3 ساله اینا تو رفتار فرق قائل نبودن، اینا این شکلی بودن، اینا افتخار وحشیگری میکرد. از روز 8 ذی‌حجه، نمیدونم بچه تا حالا سفر لابد بردید، تو ماشین نیم ساعت، بچه های من اینجوری بودن، نیم ساعت راه میرفتیم گفت کی میرسیم، خسته میشه. از 8 ذی‌حجه
کاروان راه افتاده. یه وقت شما میگید سفر زیارتی سیاحتی آخرش خوش خرم زیارت. از 8 ذی‌حجه که راه افتادن هرچی میرفتن جلوی خبر بد میومد. شهادت مسلم، یاران رفتن، پر اومد، محاصره شدن، سایه نباشه، نزدیک آب نباشه. یه بچه‌ای که با واشه میره سفر مأموریت، نصف شب بلند میشه اینه باباش اومده، تا صبح دیگه خوابش نمیبره، میترسه به خواب صبح بلندشه نباشه. راوی میگه ما رققت لأحد، دلم برا هیچکی نسوخت مثل اون لحظه ای که بعد از خبر شهادت مسلم سید الشهدا هر جا میرفت چند تا دختر پسر بچه دورشو گرفته بودن باهاش حرکت میکرد. یعنی دیگه خوف این داشتن که فراق ممکنه رخ بده. خب این سفر سنگین از 8 ذی‌حجه تا 2 محرم 24 روز با مرکب اون زمانو این همه هول و تکون و شهادت پشت شهادت. معلومه که کوفه وضعش به هم خورده، هور اومده محاصره کرده، آب خوش گلو اینا پایین نرفت. تازه 2 محرم که رسیدن کربلا حضرت فرمود ها هنا مسفک و دماء. این هم خبر روز 2 محرم. 7 محرم آب بسته شد، 9 شد، 10 شد آنچه شد. کاری کردن این قوم بی تمیز که دختر بچه ها جلو در خیمه ها زیر دست و پای اسب ها. اگر این بی مروت ها صبر می کردن این بیبی انقدی زنده نمیمون، نیازی نبود به زجر کش کردن، تمام شده بود. از 12 محرم که رسیدن از کوفه چند روز بعد دوباره راه افتادن تا 1 صفر که رسیدنشان 50 روز بیشتر از 50. اینا توی سفر پر از هول و تکان حدود 20 روزش هم در حال اسارته. زنجیر بسته شده، صفدوا فی الحدید. زنجیر رو که راه دور نمیشه بس. اینا اصلا کسی اینقدر نامحرم به اینا اینقدر نزدیک نشده بود. اون زنجیری رو که به بزرگترها بستن به کوچیکترها هم بستن. قوم بی تمیزن، نمیفهمن، وحشیان، سلفشون اراذلن. با این حال 1 صفر چند روز دیگه رسیدن ورودی شام. من مرد این نیستم خیلی چیزها رو بگم، اصلا بهش فکر میکنم که نمیخوام بگم. خدا میدونه تا صبح نمیتونم بخوابم از تپش قلب. خودم که میفهمم چی نگفتم. ورودی شام اتفاقاتی افتاد. اینا رو برای اینکه فشار روحی روانی بیارن، یطاف علیهم فی الاسواق، بردن سمت بازار هول و تکون کنن. اینها خدا نمیخواست خیلی اتفاقا بیفته ولی خیلی بیادبی کردن. از منطقه یهودیا عبور دادن. دوست و دشمن نوشته چه غلطهایی صورت گرفت من نمیتونم بگم. آسوناشو که میشه گفت امام باقر، امام سجاد، امام رضا سلام الله علیهم اجمعین چیزایی گفتن واقعا آدم باید بمیره، نمیشه گفت. کوچیکاش ایناست که امام سجاد فرمود هر جا که متوقف میشدن سر پدر من رو نصب میکردن. این بچه ها تازه میومدن، هر کی سر بلند میکرد گریه کنه با چوب نیزه میزدن. چیزای دیگه هم فرموده نمیتونم بگم. با این حال اینا رو وارد کاخ کرده. شرایط کاخ و امام رضا فرموده، باید برید ببینید. امام سجاد هم فرموده. اینا قلباشون داشت آب میشد. اولا لباسشون مناسب شأنشون نبود. اون ملعون نشسته بود یه جا بالا، سر مطهر سید الشهدا رو پایین گذاشته بودن.
خیلی اتفاقای دیگه هم افتاد. مرحوم علامه امینی میگه این قصیده ابن ارندس هلدی رو توی مجلس بخونن امام زمان میاد. حالا ما امید داریم، ما که توقع نداریم، امید داریم. من یه بیتشو میخونم که فضا رو توصیف کرده. زینب کبرا هم این فضا رو فرموده. خطبه زینب کبرا رو خودتون بخونید، دلم نمیاد عباراتشو بگم، یعنی بعضی وقتا آدم باید بمیره برای بعضی جمله ها. دختر امیرالمومنین اهل گله نیست. اینا وایستاده بودن، سفرا و عمرا نشسته بودن، اون تخت پرده زده بودن. مرحوم ابن ارندس هلی اینجوری میگه و رملتو یعنی خواهر معاویه فی ظل القصور مسونتون، در سایه اون پرده نشسته بود در امنیت. یناتو به اقراط الدر و البتر، گوشواره سنگین به گوشش بود. میگه حالا برگرد این ور رو نگاه کن. و آل رسول الله تسبا نساءهم، دخترای پیغمبر رو مثل سبایا وارد کرد. باقیش هم دیگه نمیگه. اینا دارن این صحنه ها رو میبینن. یه لحظه دختر امام حسین نگاه کرد، اینا همش فشار روی روانی بود. دید یکی به یزید او رو داره اشاره میکنه. اومد به حضرت زینب عرض کرد که اینا میخوان با ما چی کار کنن. فرمود غلطی نمی کنه. یزید شنید گفت هر کاری بخوام میتونم بکنم. زینب کبرا فرمود و ان جرت علی الدواهی مخاطبتک، درست روزگار کارو به جای رسونده، مجبورم با تو حرف بزنم و تو صدای منو بشنوی. انی لاستسغر قدرک، ولی تو خارتر از اونی هستی همچه غلطی بکنی. ولی استکثر توبیخک، تو رو باید ملامتت کنن. جگر پیغمبر رو پاره کردی، خوشحالی. وقتی دید نمیتونه مقابل حضرت زینب بایسته، مخصره به دست گرفت. دیگه اینجا هم زینب کبرا ساکت شد، هم شاید این بیبی دو عالم رو پنجش وایستاده بود، خیلی به غرورشون برخورد. و خدا میدونه که نمیدونید چه اتفاقی افتاد. وقتی به یه زن عفیفه بیادبی بشه، یه اتفاقی بیفته، بیاد تو خونه حرف نمیزنه که. اینا رو که بردن تو خرابه، هر کدوم یه گوشه نشستن، حرف نمیتونستن مثلا. این دختر بچه انگار مار گزیده باشدش. یه بچه یتیم تو خیابون اگر کسی بهش کم احترامی کنه که بابام بود، اینجوری نمی، انگار مار زده بودش، نمیتونه آرامش پیدا کنه. بچه کوچیکا ناراحت میشن، زود قهر میکنن، میرن یه گوشه خوابشون میبره. صورتشو کف خرابه گذاشت، چشماشو بس. به احترام این بیبی از امام زمان میخوایم ما مضطر آقا بشیم. لحظاتی گذشت، چشماشو باز کرد، گفت بابا میخوام دیگه، طاقت. قلبش آب شده بود، دیگه دردسر نمیدم. تشت و مقابلش که گذاشتن، روبندو که کنار زد، اصلا قابل شناسایی نبود، عقب رفت، ترسید انگار از شدت اون. حدیث کسا میخونید، امام حسین که وارد شد به حضرت زهرا عرض کرد انی اشم عندک رائحة طیبه. عقب رفت، ولی انگار رایحه عطر پدر رو چشید، حس کرد. آمد جلو، با اون دستای کوچیک به صورت پدر کشید. من الذی ایتمنی.